سلام دوباره با قسمت جدیدی از آموزش فوق سمی بیت باکس در خدمت شما هستیم. تا الان تا کجا تمرین کردین؟ چی کار کردین؟ تمرین کردین حالا بچه‌ها یا نه؟ باید تمرین کنید. چون گفتم مهمترین نکتهش اینه که تمرین کنید. چیا رو تا الان گفتیم؟ سه تا صدای اصلی رو. کیک، های هت، سنیر. BMG اسنیر. البته قبلش هام نویز رو بهتون گفتیم. یا هام نویز. در واقع یکی از صداهایی رو میخوایم امروز بهتون یاد بدیم که یکی از چالش های بیت باکسر هاست. خیلی از بیت باکسر هایی که فوق العاده حرفه‌ای هستن یا سمت این صدا نمیرن یا اگه برن واسهشون سخته. اینو دارم میگم که آمادهتون کنم، نه اینکه خدای نکرده بترسید. معنی حرفام اینه که باید بیشتر واسش وقت بذارید و تمرین کنید. برای خود من 6-7 ماه طول کشید. یعنی شما اگه بتونید 2 ماه، 3 ماه، 1 ماه، 2 هفته‌ای، 20 روزه، 1 هفته‌ای، یا اگه خب یه استعداد و تالنتی داری هر چه زودتر بهش برسی، واقعا خب فوق العاده‌ای. ولی 6 ماه واسه من طول کشید، شاید واسه یکی هم 1 سال طول بکشه. ولی نکتهش اینه که خیلی صدای جذابیه. امروز با لیپرول در خدمت شما هستیم. صدای جذابی که فقط با به هم خوردن لبای شما وجود میاد و اگه بخواید توی صدا یا هوا اضافه بکنید نوعش تغییر میکنه و انواع مختلف لیپرول رو میتونید امتحان بکنید. ساده ترین روشی که میتونی بیت باکس رو یاد بگیری و میخوای بهت بگم تو چند دقیقه آینده، پس بهت میگم. ساده ترین روشی که میتونی لیپرول رو یاد بگیری در آسیا و خاورمیانه و اروپا و آمریکا رو الان میخوام بهت بگم. خوب گوش بده، قشنگ اینجا رو نگاه کن. از این روش ساده تر نداریم واسه یاد گرفتن لیپرول. تو چند تا مرحله میخوام بهتون توضیح بدم. لیپرول هم مثل BMG اسنیر شما اولش باید ببینی با کدوم سمت دهنت راحت تری. چون لیپرول از قسمت انتهایی لب خارج میشه صدا، شما باید اولش یا سمت راست رو انتخاب بکنی یا سمت چپ رو. اولین مرحله پس انتخاب کردن این موضوعه. اگه میبینی که کلا در حالت عادی یک سری از ریتما رو میزنی و خب یه خورده با سمت چپ دهنت راحت تری، با سمت چپ دهنت این کارو بکن. طبق تحقیقاتی که من کردم و چیزایی که میدونم تقریبا 80-90% بیت باکسرها با سمت چپ دهنشون این کارو انجام میدن، ولی شما تست کنید ببینید با کدوم راحت ترید. نمبر 1 جهت رو انتخاب میکنی. نمبر 2 دهنتو میبندی، یکم بین دندوناتو فاصله میدی تا فکت بیاد پایینتر و بعد فکتو مخالف اون جهتی که انتخاب کردی کج میکنی. یکم پیچیده شد. ما گفتیم با سمت چپ میخوایم لیپرول بزنیم، پس باید چی کار کنیم؟ فکمون رو میاریم پایین. انگار فک دراپ میکنه، فک میفته. با چپ میخوایم لیپرول بزنیم، فک که اومد پایین میره سمت راست. گفتیم مخالف اون سمتی که میخوای باش لیپرول بزنیم. و بعدش لیپرول میزنیم به همین سادگی. نه این کار داریم. حالا این واسه زمانیه که میخوایم بفهمیم که خب قراره کاری که در مرحله بعد قراره بکنیم و قراره به کدوم سمت ببریم. ماچ که بلدید ان شاءالله همدیگه رو بکنید قطعاً. همتون هم حرفه‌ای هستین تو این قضیه. این کارو میکنید که میخواید نفر ماچ کنید، پشت دستتون امتحان کنید. لباتون میره به سمت داخل. بچه هم که بودید همتون یه صدای خودتون در می آوردید. یعنی چی؟ حالا این صدای بچه بودین چی کار میکنید؟ از این صدا خودتون در می آوردید. حالا اینو میخوام ترکیبش کنیم با ماچه. چجوری میشه؟ بچگی ها با ماچ. حالا که اینو تونستید این صدا رو در بیارید که قطعا اولاش مثلا میشه یه خورده صدای عجیب غریب در میاد که طبیعیه. وقتی به صدای
در اومدیم، یعنی به این صدا رسیدیم، اینو حالا کم کم سعی میکنیم از این قسمت طرف چپ رو انتخاب کرده بودیم دیگه، با همون حالتی که گفتم کم کم ببریمش به سمت چپ از مرکز لبامون که داریم صدا رو در میاریم. یعنی چی؟ همین سادگی، همین صدای ساده‌ای که الان من به شما سری گفتم شاید چندین ماه واسه شما زمان ببره که بتونید جاشو پیدا کنید، ولی وقتی که صداش رو بتونید در بیارید خودتون متوجه میشید. اولاش یه صداهایی در میاد وقتی تعیین میکنید که به این سمت ببریده. یه همچین صدایی در میاد، طبیعیه. یه سری صدای بدی یه سری‌ها میگن در میاد، میگن این سری صداهای عجیب غریب و خنده‌داریه، کاملا حق میدم بهتون، اما وقتی به نتیجه برسید فوق‌العاده خواهد بود این صدا. یه تمرین دیگه هم بهتون میدم که اینم به صورت اشانتیون داشته باشید واسه تمرین کردن لیپ رول. اونم اینه که سعی کنید از گوشه دهنتون هوا رو بکشید داخل تا جایی که میتونید. ریه هاتون آسیب نبینه انقدر محکم بکشید، ولی یه جوری این هوا رو بکشید که سعی بشه یه صدایی ازش در بیاد. این قسمت باید یک حفره کوچیک ایجاد کنید با لباتون، حتی یه حفره کوچیکه. چجوری باید با تمرین هوا کشیدن اینو تمرین کنید؟ به این صورت. حالا هی باش بازی کنید، یعنی هی لبتون رو مثلا یه خورده تنگ‌تر کنید اون سوراخ رو، حفره رو، یه خورده لبتون رو بالا پایین کنید، یه خورده لبتون بره جلو عقب‌تر، ببینید تا به اون صدای برسید. معمولاً هم اینجوری جواب میده گوشه لبتون که لب بالاییتون یک کم جلوتر از لب پایینیتون باشه. یعنی ببینین فک پایین، یعنی یه همچین حفره‌ایه، اینجوری صاف نیست، یه خورده به قسمت پایینی، یعنی به مایل به پایینه، چون لب بالام یکم جلوتره و این که از اینجا میره تو هواه. لیپ رولی که به این صورته رو بهش میگن، یعنی با کشیدن هوا به سمت داخل به وجود میاد و میگن که اینوارد لیپ رول. اولش هم سعی کنید که اون دوتا رو با هم دیگه نزنید، یعنی نگید، فقط صدای داخل کشیدن رو تمرین کنید، واسهتون خیلی ساده تره. به این صدا که اولش برسید یعنی که حالا دیگه به صدای درستش رسیدید و متوجه شدید که صدای درست کجاست. هر چقدر این صدایی که دارید تولید میکنید با لیپ رول بره به سمت چپ دهنتون که انتخابش کردیم، یعنی بیشتر بره به سمت چپ، صدا رو در اصطلاحات بیت باکسرها ما تمیزتر خواهیم داشت و صدای زیباتری خواهیم شنید. یعنی من با جلوی دهنم هم میتونم لیپ رول بزنم، ولی هر چقدر بره به کنار صدای قشنگتری میشه ازش شنید. لیپ رول شاخه های زیادی داره که میتونید ازش خیلی صداها تولید بکنید وقتی که بهش مسلط بشید. یکی دیگه از صداهای جذاب در بیت باکس بیس لیپ رول هست و اینم بهتون بگم استاد بیت باکسی که واقعا میشه گفت پدر بیت باکس جهانه از نظر من نیپامه. با توجه به سابقه و ویدیوهایی که ازش دیدم و خب بتل هایی که ازش میبینم، نیپام فوق العاده است توی لیپ رول و میتونه مرجع خوبی برای شما باشه که روش تمرین کنید و ریتماشو در بیارید. یکی از صداهای جذابی که خب نیپام فکر میکنم اختراعش کرده و توی بتلاش استفاده میکنه و یک صدای شیک ده هاوس خفن بیسه، اسمش هست بیس لیپ رول. لیپ رولی که یادتون میاد گفتیم یه سمت رو انتخاب کنید و حالا ببرید به سمت چپ و انتهای دهنتون. حالا هر چقدر که اینو ببریم به سمت انتهایی لب و هوا رو با شدت داخل بکشیم، بیس خفن‌تر و قوی‌تری خواهیم داشت که برگ‌های دوستانتون مثل خزان پایین خواهد ریخت بعد از این بیس.
مخصوصا اگه بخواید توی یه مایک یا حالا چه از این میکروفون‌های استودیویی باشه، البته جفت اینا داینامیکه دیگه، درسته دیگه، باشه، یک صدای عجیبی میده، مخصوصا هر چقدر که به میکروفون نزدیکتر باشید و برید و یه سیستم اصلا یه بیس عجیبی به شما میده که واقعا تعجب برانگیزه. قسمت انتهای لبتون یک صدا ایجاد میکنه. اولش بگیم صداش چجوریه. یک صدای بیس با کشیدن هوا به داخل ایجاد میشه. فرقش با لیپرول عادی و اینوارد لیپرول چیه؟ اینه که لبامون یه خورده حفرش بیشتر میشه که هوا عبور کنه، لبو نلرزونه. چون لیپرول اینجوری بود دیگه، هوا رو میکشیدیم داخل، یه خورده این لبمون رو اینجوری میلرزونه اون هوایی که کشیده میشه داخل و اون صدای جالب رو به وجود میاره. یعنی چی؟ لب بالایی یه خورده اینجوری لرزش داره. حالا اگه یه خورده حفره‌شو یه کاری بکنیم که باعث لرزش لب نشه ولی همچنان ریز و ظریف باشه و گوشه انتهای لب باشه و با قدرت هوا رو بکشی داخل که از حفره بین دو تا لبات رد شه، خیلی صدای عجیبی میده که دیدیم بیت باکسر رو پشت میکروفون میزنن و یه صدای عجیبی میده و واقعا میلرزونه محیط رو. دقیقاً از همینه. یک سوراخ یا حفره که ایجاد کردید انتهای لبتون رو ایجاد کنید و باش لیپرول میذارید. حالا سعی کنید هوا رو بکشید ممتد داخل با یک خیلی شدیدترین حالتی که میتونید از همون حفره، ولی صدای ایجاد، یعنی لباتون درگیر نشه که بلرزه و این هوا از بین لباتون رد شه و این صدای هوا کشیدن داخل بیس ایجاد کنه. حالا با زبونم که مثلا اون بالا میزنم پشتش باعث میشم که یه خورده قطع و وصل بشه، ریتماش بالا پایین شه. باش بازی میکنم، سوراخ‌ها رو تنگ و گشادتر میکنم، ریتم پیدا کنه. بیس لیپ رول ساده بود، تمرین کنید. اولش که میخواید صداشو در بیارید، یه صدا هوا میره داخل و صدایی نمیاد. یه خورده سعی کنید با لباتون بازی کنید، صداش ایجاد میشه. بیس لیپ رول بود. یه لیپ رول دیگه میخوام حالا بهتون بگم که ترکیب اینوارد لیپ رول و این بیس لیپ رول است. اینوارد لیپ رول یا بیس اینوارد لیپ رول. قبلیه چجوری بود؟ اونی که اول یاد دادیم از لیپ رول. دومیه چجوری بود؟ ترکیب این دوتا، یعنی اگه اون باباه باشه این مامانه، بچه‌شون میشه نفس آدمو واقعا میبره، چون هوا رو که میکشید داخل باید یه صدای دیگه بهش اضافه کنید که اینو جبران کنه، یعنی کشیده شدن داخل هوا رو. خب ما اگه قرار بود اینجوری تنفس کنیم خفه میشدیم ظرف چند ثانیه، حالا باید یه صدای دیگه بهش اضافه کنیم که باعث شه این هوا بیاد بیرون، یعنی این که میکشه داخل اون بده بیرون که با همدیگه مکمل همدیگه شن، بتونیم نفس بکشیم. این یکی از تکنیک های نفسگیری در بیت باکسه که بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم. حالا میخوایم راجع به لیپ رول باهاش صحبت بکنیم که چجوری توی لیپ رول زدن یا موقع لیپ رول زدن این کارو انجام بدیم. اینجا چی وارد میشه؟ توی لیپ رول اولین صدایی که شما باید با لیپ رول ترکیبش بکنید به شما کمک میکنه کاف اسنیر هست. ترکیبش با لیپ رول فوق العاده خواهد شد و نفس دزدی اصطلاحاً به شما میده، یعنی شما میتونید نفس بگیرید بکشید، نفس بگیرید بکشید و ادامه بدید و ریتم طولانی بزنید بدون اینکه نفستون بند بیاد. کاف اسنیر از خانواده اسنیر هاست، ولی همونطوری که از اول اسمش معروفه، کاف یعنی سرفه، با سرفه ایجاد میشه. 2 مرحله میگم ساده است، سریع یاد میگیریش میریش روش، اصلا هیچ اشکالی هم نداره. مشکل من به این صورته که هممون که بلدیم اینجوری صحبت کنیم، درسته؟ ساکت بچه‌هاش، ساکت. هممون اینجوری صحبت کردیم. به این صدا میگن صدای فوسه صحبت کردن، نفسی صحبت کردن. ساکت ساکت، سلام خوبی. با سرفه هم که ایشالله هیچ وقت مریض نشید، مواظب خودتون هم باشید، ماسکم بزنید. کاف اسنیر ترکیبش با اون صدا فوسه چجوری میشه؟ ترکیبش با اون صدا ساکت بوده و صدا فوسه چجوری میشه؟ اینجوری نیست، یه اینجوری خودش
با لیپرول. چقدر ساده شد. اگه من بخوام فقط بکشم داخل، فقط هوا میره داخل دیگه، فرصت نمیکنم نفس بدم بیرون. پس کاف اسنیل رو میتونید به راحتی با انواع لیپرول ها ترکیبش کنید. به همین سادگی میبینی چقدر قشنگ میشن کنار هم دیگه. این وارد بیس لیپرول رو گفتیم چجوریه؟ ترکیب لیپرول این وارده و بیس لیپرول، یعنی ترکیب این و میشه بهش ریتم بدیم و باش بازی کنید. حالا اگه بخواید با کاف اسنیل قاطیش کنید میشه به همین سادگی میتونید باش ترکیب کنید، یا اینکه از خود لیپروله استفاده بکنید واسه ریتم زدن. این صدا رو جداگونه بهتون یاد میدم. یه صدای سنگین بیسدار به شما میده. بچه‌ها لیپرول سختا رو بهتون گفتم، همیناست که الان دیدید. نمیدونم چرا دارم کادر میکشم که همیناست، ولی همیناست. یکی از ساده ترین لیپرول های دیگه که به اینم میگن لیپرول ولی در واقع outward لیپروله، یعنی لیپرولی که بیرونیه و شما هوا رو دیگه به جای اینکه بکشید داخل صداشو تولید میکنید، outward لیپروله که با بیرون دادن هوا به وجود میاد و خیلی ساده است. شاید بهتون بگم بچه‌ها از قبل اینکه حرف زدن رو یاد بگیرن از این لیپرول یا از این صحبت استفاده میکنن و اینکه این یکی از تمرین هاییه که خیلی از خواننده ها یا گوینده ها هم ازش استفاده میکنن، از این لیپرول واسه گرم کردن لباشون که بتونن خوب بالا پایین کنن صداشونو. ساده است مگه نه؟ یه روش بهتون یاد میدم، یک راز و یک نکته. یک صدایی رو، یک حرف صداداری رو از خودتون خارج کنید و بعد لباتون رو ببندید، بذارید با اون ادامه پیدا کنه. یعنی چی؟ حالا اگه بی بذاریم چی؟ میتونید باش ریتم بسازید. این صدا و اگه لباتون رو تکون بدید، یعنی بذارید هوا از بین لباتون، مرکز لباتون خارج بشه که لباتون بلرزه، یه صدای خیلی بیسدار بهتون میده. ریتمش چجوری میشه؟ با اسنیر هم ترکیبش میکنم که یه صدای قشنگ آهنگ ریتم خوب بشه. میشه فاصله لبامو کم میکنم و ویبرش رو کمتر میکنم، به جای میشه یه لرزش خیلی ریزی ایجاد میشه. صدای ساده ایه، فقط بستگی به خلاقیت شما داره و اون صداهایی که اون پشت دارید از خودتون خارج میکنید. ریتمای خیلی زیادی میتونید بزنید و با لیپرول های دیگه قاطیش کنید. بچه‌ها اینا ریتمای ساده ایه که شما باید تمرین بکنید تا اون صدای دستتون بیاد، بفهمید که کجا باید این صداها رو استفاده کنید. حالا سعی می‌کنیم ریتمای ترکیبی خیلی بیشتری بهتون بگیم که با اونا خودتون رو به چالش و چالش بکشید، ولی واسه شروع باید این ریتما رو یاد بگیرید، با لیپرول های دیگه ترکیبش کنید.
با هم دیگه ترکیبش کنید بتونید آهنگای جدید بسازید و در بیارید. خیلی جالب و قشنگ میشه. بچه‌ها همونطوری که اولش گفتم قسمت لیپرول یکی از صداهایی که به شدت تمرین میخواد و زمان بیشتری میبره، باید خیلی روش تمرین بکنید. این لیپرول ها بودن که سعی میکنیم حالا در قسمت های بعدی اگه نیاز بود راجبشون بیشتر صحبت بکنیم و یک سری تمرین ها و نکات ریزی رو بگیم که زودتر بتونید به این صدا برسید. ولی تا اینجای کار اگه با همین روشایی که گفتیم تمرین کنید و لبای خودتون رو گرم کنید، به راحتی میتونید لیپرول رو شروع بکنید، بزنید و ازش لذت ببرید و پشمای بقیه یا کرکوپرهاشون یا پرهاشون هر چی که هست بریزه جلوتون زمین و شما تبدیل به کینگ آف د بیت باکس بشید و بیت باکس های حرفه‌ای و مریض و سمی بزنید.